روز سیوم رجب است خطا نکنم. آره سیوم دکبر امروز سیوم ماه رجب است. در مسئله ماه رجب یک گروه تماما به بدعت ها دست میزنند، یک گروه دیگر باشد تماما بی‌پروا هستند. بیایید وسط رو بگیریم. در بابت ماه رجب در ما حدیث پیامبر است، آیت سوره توبه هست، آیت 36 خطا نکنم، که پروردگار میگوید ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا فی کتاب الله یوم خلق السماوات والارض منها 4 حرم. یعنی ماها در نزد پروردگار 12 تا هستند، از اینها 4 تایش ماهای حرم یعنی اشهر احترامی خاص را داشته هستند که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن ذوالقعده و ذوالحجه و محرم 3 تا پی در پی، بعد از این رجبی که الان ما در آن هستیم. پس خواهرها این ماه که احترامی خودش را دارد در نزد پروردگار مثل ماه‌های دیگر نیست. چقدر توانیم باید روزه نافله گیریم، نمازهای نافله، علل خصوص از گناه. فلا تظلموا فیهن انفسکم میگوید الله، چقدر میتوانید در این ماه ظلم نکنید. گناه ها در این ماه جزایش 2 برابر نوشته می شود، ثواب هم 2 برابر نوشته می شود. یعنی تمام میتواند مسلمان در این 4 ماه عملهای صالح انجام دهد و از دیگر ماه ها نگاه کرده خود را از گناه دور کند. یعنی این ماه احترام خودش را دارد، یعنی بی‌پروا نمونیم، خصوصا که بعد از این ما اللهم بلغنا رمضان و بلغنا طاعتک خالصه فیها. بعد از این ما ان شاء الله شعبان می آید و بعد از شعبان رمضان. دیگر وقتی که خودمان را در این ماه اصلاح کردیم در رمضان هم اطاعت ما که موسم خیرات و موسم عبادت است دیگر می شود. ولی یک نماز مخصوص، یک نمازهای 100 رکعته یا روزه های مخصوص یا ذکرهای مخصوص ندارد. حدیث هایی که درباره 100 رکعت نماز یا ذکر و روزه آمده است در این ماه یگان دلیل ندارد. دوشنبه و پنجشنبه روزه عادی یا گفتیم 13 14 15 ایام بیضی که در نصف ماه هست گرفتنش سنت است، لیکن روزه مخصوص ندارد. اما از یک طرف ماه عادی هم نیست، ماهی هست که خداوند به این ماه احترام خودش را گذاشته است و طاعت و عبادت چقدر باید تا توان در این ماه زیاد شود.